همه رنگن به مولا تو قد کنی لنگن به مولا کلا نزا گنگن یه رو کتا باز را میرن یه رو تنگن به مولا اینجا دست تو فنگن به مولا همه داچی ها پی جنگن به مولا پیکونه تنگن به مولا شما باز دردید سنگر به مولا هنوز زنده سرگرد درگیر اصل مطلب پیگیر رتبه اول همچنان گفته حرکت اینجا تو عمق جنگل به سربازا یاد میدن لخ به جنگن به هر بابام نوه یه لقمه کردن یه ریسپن صفره چون مفتی کردن به نوع حرف است کوبیده سردست جنگ تا پیروزی سروده حمله است دلاسی ها مثل نفت خام جا چه افتت و تربیا کنده کار خنده دار فیلم اکشن صحنه دار پلیس کابلو میگیره تا قندار چهره و همه قصه دار با ما آشناسی که صدا انفجار چی میگی بچه جامو باشی میریزه عشقت چاقال اینجا حیط بش کونی لات نمیشه آدمی با دوتا خشک میگی هر سباراجی تو روز دنیا میگم کلیش هست دیگه شده سرود گرگا موقع دریدم هم میگن عقب تو کمی سبک شو شاید سنگینی رکب حاجی اینا همه رنگن به مولا تو قد کنی لنگن به مولا کلا نزا گنگن یه رو کتا باز را میرن یه رو تنگن به مولا اینجا دست تو فنگن به مولا همه داچی ها پی جنگن به مولا پیکونه تنگن به مولا شما باز دردید سنگر به مولا واسه بعد نی پولا کردی در میاد میره توی جیب متصدی ولی توی پخت من شل زردی یه رو جما باشی پایین میاد جلو بندی جا میشی تو اومه گرگای بیدن و تیت میرینی ببینی جرما رو جیگرجو چلیک میشه گوله آبی دست و ردی هم نمیذارم پاکتر از این رد و دست گاه باید جمع بشه برم خونم 6 تا رو سبابه میچرخونم بخوا و بندری میلرزونن ترمز چیه گاز میدم میفرمونم معمول کف صندوق و کمر کد کار جمعه ولی در کد تو خونت کل در وری من گندم قد که چه پر کلو کج شد چی میگی خورده گاز بده ببینیم دودت سمت تو دوره رو کورت ما چپ بریم راست بیان درم و سود چاقی شل کن بزن بغل قدرت و عداد میگم به من صفر و اشار میانمش از پشت میز فرمون میلم فقط رئیس کل حاجی اینا همه رنگن به مولا تو قد کنی لنگن به مولا کلا نزا گنگن یه رو کتا باز را میرن یه رو تنگن به مولا اینجا دست تو فنگن به مولا همه داچی ها پی جنگن به مولا پیکونه تنگن به مولا شما باز دردید سنگر به مولا الو مستی بیا جلی منو حافظ و برو بچه‌میم به همون کلمه برسو مشتی خالی شده کله بس که رپ کردیم باعث و برخی تو کل کردن نیمه و سهراب تو بس کردن کشکی بهارم میام با دستی گل نشتیم از سینه چاکر همه بافقیا وحشی این برنامه هر شب ما سربار چه باشیم که نیستیم سربار شما دلاس وگا سرخور دربار ما تو کنجرگی کنار سرکن لب و ترک میخوره بگیرم مولا لطف انگلیش کله دلا نداره تاثیر گفتن حقیقت داخل کوسه نداره غم قلا زندگی گوی شده تن و دغدغه همین دافی بده بالا آره مثلا ما نداریم حرفی ولی لاشی قلم بفهم اینجا ساتور نگو من سرم تو هنو از اول شنگ تو منی پشمات میریزه ببینی گنگ شوانی با از اون شم رو کاری نداره که بدم 50 تومانی حالا 500 روش حاجی صندوق داغ میکرد وقتی رحمتی گونیا رو چاق میکرد یکی از اون تداد میزد اما آرما واسه مرگش ساز میزد تو هم کم اومده باز چیرد درس پیداست تو فیس پا چیدد پس جدیش نکن بموناد دیبد اون سیانو رو حل کن تو آب میبد ما از اولم پر رو بودیم شب تو خلاف ولی صبح تو بودیم اینا لات شدن وقتی ما اردو بودیم دشمن شده اون که براش الگو بودیم رستم کیه قدرت چیه به خودت بیای بگاهی رو گشتن چیه دنیا به تو رخصت میده چقدر کش داری حاجی اینو ارزت میگه شما که سوخته مهرت دیگه بعد یه اونی که قفل شورت دوخت لکنت میگیره بگه تو عمق کرکس چون شریک چوبونه با گرگ دوسته بگو به کله فراک شر میگی گرگی تن نکنه واسه بره جوری میای تو بذاره دره اتمسفر اینجا این فشار قبره پس برو بگو بعدم بیام هر موقع کلفت گردم بیام اگه مردم بیام بگو هر وقت لباسا رو کندم بیام اینا همه رنگم به مولا به مولا به مولا فرو خواهی مالی لندن به مولا به مولا به مولا